دومین سخنران جلسه امروز ما استاد عزیز جناب آقای مطهری هستند. عنوان سخنرانی ایشان اهداف روحانیت در رهبری مبارزات مردم. از آقای مطهری خواهش می‌کنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا به یاد تو و به نام تو و به امید تو تمام قشرها و طبقات مختلف ملت ایران امروز در روحانیت تجسم پیدا کرده است و روحانیت در اون شخص بسیار بسیار بزرگ تاریخی که نامش و یادش قلب من رو به لرزه می‌آورد، یعنی استاد بزرگوار ما آیت الله العظمی آقای خمینی. ابوالعلای معری معروف در جلسه‌ای که با سید مرتضی علم الهدی برای اولین بار ملاقات کرد و شخصیت و عظمت او رو دید، بعد که از او سوال کردن چه دیدی و کجا بودی و چگونه آدمی دیدی، شعر معروفی دارد میگوید لو جئته لرأیت الناس فی رجل و الدهر فی ساعة و الارض فی دار. میگه اگر اونجا بیایی ببینی تمام مردم را در یک فرد و تمام دهر و روزگار و ساعات رو در یک لحظه و تمام زمین رو در یک خانه منحصر میبینی. کمتر در تاریخ سابقه دارد که ملتی و خواسته های ملتی در یک فرد این چنین تشخص و تجسم پیدا کند و این همیشه در جایی است که اون فرد از فردیت خودش خارج شده است و تجسم ایده های عالی جامعه است.